تجربیات من در مسیر سوگ و از دست دادن پدر و مادرم و اینکه چه راهکارهایی توی این مسیر به ما کمک میکنه. سلام، من طاهره خرسند هستم و اینجا چنل یوتیوب یه قدم جلوتره. خوشحالم که در کنار هم هستیم. با یک ویدیو دیگه قراره اینجا با هم صحبت بکنیم. خوشحال میشم تجربیاتتون، نظراتتون و سوالهاتون رو برام کامنت بکنین. چنل رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و اگر این مطالب براتون مفیده و احساس میکنین میتونه به اطرافیانتون هم کمک بکنه، حتما ویدیوها رو برای بقیه دوستان و عزیزانتون بفرستین. تو این چرخه آگاهی سهیم باشید. ما در کنار هم میتونیم بهتر، قویتر و با اشتیاق بیشتری جلو بریم، یه قدم به جلو برداریم تو سفر زندگیمون، شادتر و آگاهتر باشیم. خب اگر ویدیوی قبلی رو ندیدین راجع به از دست دادن و سوگ و اینکه چه چیزی در مسیر سوگ اتفاق میفته صحبت کردیم و حالا امروز میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که من خودم چه تجربیاتی دارم و چه نکاتی میتونم بهتون بگم و اینکه حالا یه سری راهکارهایی که میتونه برای ما مفید باشه انجامش بدیم و یاد بگیریم. یه تجربه شخصی که خودم میخوام بگم اینه که وقتی یک وجود خیلی بزرگ و با ارزشی رو از دست میدی، یه جایی دلت میخواد که آدم‌های دیگه درکت بکنن و ازت انتظار قوی بودن نداشته باشن. به شخص خودم همیشه خب تلاش کردم آگاه باشم، قوی باشم، به خودم مسلط باشم، اما تو مسیر از دست دادن یه جایی انگار دلت میخواد اصلا همون آدم ضعیفه باشی. دلت میخواد بشینی و هیچ کاری نکنی، یکم مشاهده بکنی و این اصلا چیز بدی نیست لزوما. اگر طولانی بشه، تبدیل به دپرشن مرحله 4 بشه، آره نگران کننده است. و اگر شما اطرافیان کسی هستین که داره سوگ از دست دادن چیزی، رفتن کسی، فوت کسی، خراب شدن چیزی رو میکشه یا مهاجرت کرده، یک سری یه وقتایی ما سوگ این که آدم قبلمون رو میذاریم پشت سر، خیلی میتونه عمیق باشه این از دست دادنه که من مجبورم اون باورهایی که داشتم و میدونم اشتباهه رو بذارم زمین و ازشون عبور کنم. آدمهای سمی که دورم منو مجبورم بذارم کنار و از دستشون بدم برای اینکه ورژن بهتری بشم. تمام اینها ممکنه که در ما اندوه ایجاد بکنه، اصلا لزوما از دست دادن به شکلای عادی نیست. هر چیزی که ما باید پشت سر بگذاریم میتونه در ما این حالتها رو به وجود بیاره و یه وقتایی شاید احساس ضعف بکنیم، احساس ناتوانی بکنیم و این اصلا چیز عجیب و بعیدی نیست. اینجا خطابم به اطرافیان این شخصیه که داره این مرحله رو پشت سر میگذاره. هی تکرار نکنید تو باید قوی باشی، تو باید از پسش بر بیای، تو باید این کارو بکنی، تو باید اون کارو بکنی. خیلی از اینا رو خودش میدونه. تو باید بهش فرصت بدی و فقط بهش یادآوری کن که آدم قویه. بهش کمک کن که این مراحل رو با آرامش پشت سر بگذاره. یعنی ما به عنوان اطرافیان اون فردی که داره اون اندوه رو زندگی میکنه، اگر میخوایم مراحل رو پشت سر بگذاره، به زندگی روتینش برگرده، خودش رو پیدا بکنه، نه سرزنش بکنید، نه امر و نهی کنید، نه باید براش بکنید، بلکه تشویقش بکنید و بهش حس اطمینان و اعتماد بدین که اوکی، تو میتونی، تو از پسش برمیای. به خودت زمان بده و این خیلی زیباتره، خیلی انرژی بخشتره و اون فرد احساس امنیت میکنه. چون بعضی وقتا ما وقتی یه چیزی رو از دست میدیم، یه کسی رو از دست میدیم،
اون حس ترس و عدم امنیت میاد سراغمون که احساس میکنیم تنها شدیم، یه چیزی بزرگی از ما رفته، یه شرایط جدید ناشناخته به وجود اومده که تا حالا نداشتیمش، نمیدونیم چجوریه و احساس میکنیم نیاز داریم که به همون آرامش داده بشه. این نکته اوله. و نکته دوم اینه که کسی که داره اون اندوه و پشت سر میگذاره، حالا داره تلاشش هم میکنه که آدم قوی تری باشه، نمیدونم همه اون چیزایی که میدونیم و داره انجام میده، گاهن نیاز داره که تنها باشه و این تنها موندنه هم چیز بدی نیست. یه تجربه که هم خودم کردم هم تو اطرافیانی که از دست دادن و به هر نحوی تجربه کردن دیدم، این که بقیه هی سعی میکنن کنارش باشن، تنها نمونه، همه جا دنبالش میرن، ولی این اصلا لزومی نداره. البته میگم من صحبتایی که میکنم، من نه روانپزشکم نه ادعایی دارم، من فقط دارم تجربه و مطالعه و چیزهایی که خودم یاد گرفتم و میگم و فکر میکنم به عموم میخوره. حالا آدم ها شرایطشون با هم فرق میکنه. گاهن احتیاج دارن تنها باشن. این آدم ها گاهن احتیاج دارن یکم فکر بکنن، خودشونو پیدا بکنن، ببینن کجای زندگیشونن، اون جای خالی رو چطور باید پر بکنن و شاید خیلی وقتا اون جای خالی هیچ وقت پر نشه. این به این معنا نیست که اگر کسی مثلا پارتنرش رو از دست داده، جدا شده، سریع بهش بگیم خب دوباره ازدواج میکنی، مثلا جایگزین میشه. شاید دوباره ازدواج بکنه ولی این آدم جای اون آدم نیست. یا کسی که پدر مادرش رو از دست میده، کسی که مثلا یک جایگاهی رو از دست میده، همه چیز ممکنه برگرده ولی این نمیتونه جای خالی اون باشه. اون حفره و اون جای خالی وجود داره و اگر تویی که داری این ویدیو رو میبینی این تجربه رو داری، بپذیر که آره من یک فقدانی رو دارم تجربه میکنم که لزوما شاید هیچ وقت جای خالیش پر نشه و هست و هیچ اشکالی هم نداره. من یه آدم جدیدم بعد از این اتفاق، با آگاهی های جدید، با این دردی که در منه، با رنجی که کشیدم، با تجربه‌ای که از این رنج و سوگ دارم به دست میارم و یک ورژن جدیدی از من داره متولد میشه. اصلا بحث خوب و بدش نیست، یک شرایط جدیدی هستش و هیچ اشکالی هم نداره. بپذیریم که میتونه این اتفاق بیفته. حالا صحبتی که داریم راجبه اینه که وقتی یک از دست دادن رو تجربه میکنیم چه کارهایی براش انجام بدیم. تو ویدیوی قبلی راجب عدم وابستگی صحبت کردم که تو خیلی از مکاتب و حکمت ها بهش خیلی اشاره میشه و اصل 5 یاما در طریقت 8گانه یوگا هم هست و اون عدم وابستگی و رها کردن این تمرینیه که خیلی به همه ما کمک میکنه. اگر من در زندگی روزمرم عدم وابستگی رو تمرین بکنم، تو بزنگاه ها و تو رنج ها، تو درد ها و مشکلات کمتر آسیب میبینم. پس توصیه اولم به همه اینه، چه کسی که داره تجربهش میکنه این درد و چه کسی که زندگی نرمالش رو داره و داره این ویدیو رو میبینه، سعی کنید تو روزمره و زندگیتون کمتر وابسته باشین به خونتون، به وسایلتون، به جای خوابتون، به شغلتون، به دوستاتون، به خانوادتون. نه اینکه دوستشون نداشته باشین یا براتون مهم نباشه، اشتباه نکنید. به معنای اینه که وابسته نباشی که اگه فردا رئیست گفت نه یا سر کار، زندگیت مختل نشه، بگی خب اوکی، من یه کاری برای خودم دارم، یه مهارت دیگه ای دارم، میتونم ازش پول در بیارم. اگه فردا اصلا پدر مادرت رفتن سفر، نه اینکه لزوما فوت کنن، خدا حفظ کنه پدر مادرایی که هستن و پدر مادرت برن سفر و تو تنهاشی، نگی وای زندگی مختل شد. به شوهرت یا به زنت اونقدر وابسته نباشی که اگه 2 روز میره مسافرت نیست، تو خونه رو گم برداره، زندگیت مختل بشه، کارهای فنی نتونی بکنی. حالا خانوما در نوع خودشون یه جور به آقایون وابستن، آقایون یه جور دیگه. هر دو طرفه. به هر چیزی
ممکنه یه وسیله‌ای رو دوستش داری فردا گم بشه، دزد بزنه، از شدت ناراحتی سکته نکنی، بگی خب اوکی رفت. یا اصلا چجوری میتونی خودت این کار رو بکنی؟ هر از گاهی ببخش، از چیزهایی که دوستشون داری ببخش که اون قدرت درون در تو بیدار بشه و یاد بگیری که بخشنده باشی، یاد بگیری از وابستگی بگذری، یاد بگیری که قرار نیست همه چیز در زندگی تو پایدار باشه. اگه توی یه رابطه عاطفی موفقی هستی لذتشو ببر، ولی این احتمال رو بده فردا دیگه با این آدم لذت نبره یا اون با تو لذت نبره و بخواین هم جداشین و فکر نکنی آخر دنیا شده. نه، زندگی ادامه داره. و نکته دومی که تو ویدیو قبلی گفتم که حتما پیشنهاد میدم اگر اونو ندیدین حتما نگاه کنین، راجع به معنای زندگی صحبت کردیم. تو وقتی تو زندگی خودت یک هدف و معنا داری، یک کاری که وابسته به جایگاهت نیست، وابسته به شغلت نیست و برای دل خودت انجام میدی، برای پشن خودت انجام میدی و احساس میکنی انگار روح تو با این کار تو این زندگی به آرامش میرسه و تو تأثیر تو در این زندگی میگذاری، خب دیگه اگر امروز این آدم باشه فردا نباشه، این شغل باشه فردا نباشه، این خونه باشه نباشه، اصلا این کشور باشه اون کشور باشی، تو معنای زندگی تو داری و اون معنا کمکت میکنه از سوگها و نه تنها از دست دادن که از تمام سختی های زندگیت عبور کنی. بخوام براتون یه مثال بزنم، مثلا من خودم واقعا خب مسیر یوگا برای من خیلی لذت بخش و پرمعناست و همونطور که خیلی هاتون میدونین من مربی یوگا هستم، بیش از 17 ساله که تو طریقت یوگا قرار دارم، راجبش مطالعه میکنم، میخونم. یوگا برای من این نیستش که شغلم باشه، درسته دارم ازش بهره میبرم، بیزینسمه، ولی اول از همه انگار رسالت وجودی منه و تحت هر شرایطی حتی الان این آگاهی ها، حکمت ها، این که بتونم تو این سفر زندگیم حال خوبی رو به کسی بدم، حالا چه با مدیتیشنه، چه با تمرینات یوگاه، چه با این صحبت هاست که نتیجه سالها مطالعه و دوره رفتنه، من جواب خودم رو گرفتم، من اثر خودم رو تو این جامعه گذاشتم ولو روی یک نفر و این برای من معنای زندگیه، انگار طریقت منه و از بدترین شرایط همیشه کارمو کردم، ادامه دادم تو فضای کوچیک، تو جای سخت، زمانی که هیچ امکاناتی نداشتم سعی میکردم ویدیو ضبط کنم، بسیار بسیار آموزش‌های رایگان چه تو اینستاگرام چه تو یوتیوب گذاشتم و حالا دوره هایی که تو شرایط مختلف گذاشتم برای افراد با سطح‌های مختلف و در عین حال همیشه هم سعی کردم که به این موضوعات بها بدم و هر کسی که از من سوالی پرسیده اون چه که بلدم بهش بگم. خب این میشه معنای زندگی من، یعنی حال من باهاش خوبه و من تا زمانی که زنده باشم و نفسی باشه دوست دارم این کار رو انجام بدم، ازش لذت میبرم و احساس میکنم یک تأثیری در این جهان، در این کره زمین دارم میگذارم و اومدنم بیهوده و بیفایده نبوده. و این میتونه برای هر کس به یه شکلی باشه، میتونه تو یه شغلی باشه، میتونه یک طریقتی باشه که تو با اون کار احساس میکنی حالت خوبه و اون کار رو با اشتیاق انجام بدی. وقتی کاری رو با اشتیاق انجام بدی و ازش لذت ببری، حتی تو بدترین شرایط روحی هم بری سراغش حالت خوب میشه. مثل من که الان این چند روز واقعا غمگین و دل شکسته بودم و هستم، ولی باز احساس کردم باید بیام جلوی دوربین و حتی این تجربه هامو با شما سهیم بشم و شاید صحبت‌های من به یک نفر کمک بکنه، یک نفر رو از چرخه باطل دپرشن و اون اندوه و کمبود نجات بده، مسیر سوگ رو برای افراد مختلف به یه طریقی آسون بکنه و این برای من یک رسالت، یک معناست.
اگر معنا تو زندگیت باشه، صبح به صبح با انرژی بیدار میشی، با انگیزه بیدار میشی، با شوق بیدار میشی، از اون کار لذت میبری، متوجه گذر زمان نمیشی، تو دلشکستگی، تو سوگ، توی سفر، تو شادی، هر دو سر طیف احساسات سراغش میری. نمیگی الان سفر کار تعطیل، چون اصلا کار برای تو نیست، اون لذته، یه پلژره. تو سوگت هم میای انجامش میدی، میگی حالمو خوب میکنه. یه مثال دیگه غیر از خودم بخوام بزنم، یکی از دوستان من یک آقایی هستن، ایشون به نجاری علاقه‌مندن. از سالها قبل، بعد از اینکه فراغ بالی پیدا کرد، برای خودش کارگاه نجاری در یکی از این حومه ها درست کرده و تو هفته میره و کار میکنه و جملهش خیلی جذابه. همیشه میگه من غمگینم میرم تو کارگاه، خوشحالم میرم کارگاه، عصبانیم میرم کارگاه، نمیدونم خستم میرم کارگاه، از دنیا بریدم میرم کارگاه، دنیا درشو به رون وا کرده، پر از سعادتم میرم اون کارگاه و حالم خوب میشه. یه جورایی براش معبده، یه جورایی مسیر و طریقت معنویشه و چه چیزی از این با ارزشه. اون دیگه برای اون آدم کار نیست که بگه وای رفتم سر کار خسته شدم. اون براش یک هدف و لذته و قطعاً از کاری که لذت ببری پول میتونی در بیاری، چون انقدر توش تمرکز میکنی، انقدر توش تمرین میکنی، انقدر توش کیف میکنی که حرفه‌ای میشی و هم دنبال آدم حرفه‌ای هم پس بهت پیشنهاد کاری میشه، توش میتونی پول در بیاری، خستت نمیکنه، توش راحتی، همیشه میتونی انجامش بدی و تو شرایط سخت هم به دادت میرسه. حالا بعضی ها شغلشون یه چیز دیگه است، دوست دارن اونو، ولی میتونی در کنارش یک معنای دیگه هم برای خودت داشته باشی. برای بعضی ها این دوتا یکیه، برای بعضی ها میتونه متفاوت باشه. پس این دوتا نکته خیلی به ما کمک میکنه و به ما یادآوری میکنه که اوکی، این مسیر زندگی بالا پایین زیاد داره و همه همین بالا پایین رو زیاد تجربه میکنن. وقتی باورت درست باشه، وقتی ذهنیتت درست باشه، وقتی بپذیری که تمام اتفاقات زندگی بخشی از اونه، برای رشد توه، برای آگاه شدنته، برای درسه و یه پیامی توش داره، کمتر میرنجی، کمتر اندوهگین میشی، کمتر میترسی و زودتر خودتو جمع میکنی، زودتر از اون حالت میای بیرون، زودتر به روالت برمیگردی و دوباره در سفر شگفت‌انگیز زندگیت شروع به حرکت میکنی. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. تو ویدیوی بعدی راجع به راهکارها صحبت میکنیم. شاد و پیروز باشید.